سلام به روی ماه شما خوشقلبای خودم. امیدوارم هر کجا هستید حال دلتون عالی باشه و زندگی بر وفق مرادتون بچرخه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. عزیزای دلم، قبل از روایت قسمت 4 از سرگذشت فرشته ازتون ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنید و عضو ثابتی از خانواده قشنگمون باشید. اگه موافقید با هم بریم قسمت 4 رو بشنویم. نمیدونم چرا انگار زبونم تو دهنم نمیچرخید. از شدت خجالت خیس و عرق شده بودم و فقط منتظر بودم آسیه بیاد و سری برگردیم امارت. اما مگه آسیه دل میکند از اون نامزدش؟ شاگرد عباس با فاصله کمی ازم ایستاد و گفت: مدرسه میرید؟ سری به نشونه یاره تکون دادم. کلاس چندمی؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم: امسال سیکل میگیرم. من دیپلم دارم، ولی چون خیلی به مکانیک علاقه داشتم اومدم تو این کار. خانوادم شهرن، من واسه کار اومدم اینجا. عباس آقا خیلی ازم راضیه. لبخند نصف و نیمه ای زدم و سرمو پایین انداختم. ناراحت نمیشه اگه بهت بگم دختر قشنگی هستی؟ قیافت اصیله، نجابت داره. تا حالا دختری به این قشنگی ندیدم. سرمو پایین انداختم تا لبخند از سر شوقمو نبینه. به خودم که اومدم دیدم ایستادم کنار اون جوون، دارم از زندگیمون و نحوه اومدنمون به روستا و از و نسب آقا جون و شغل رضا و تاریخ عروسی آسیه میگم. انگار نه انگار این مرد غریبه ای بود که همش چند دقیقه بود میشناختمش. همش تقصیر این زبون وامونده بود که انگار کنترلش از دست من خارج بود. داشتم با صدای بلند به شوخیش میخندیدم که آسیه از مکانیکی بیرون زد. ما رو که کنار هم دید حسابی اخماش در هم شد. سری صاف ایستادم و خودم رو جمع و جور کردم که همون موقع مرد جوان قبل از رسیدن آسیه آهسته گفت: روزای جمعه من تو مکانیکی تنها. نفس عمیقی کشیدم و تندی به سمت آبجیم رفتم. تمام تن و بدنم از هیجان اون نیم ساعت هم صحبتی میلرزید. اولین بارم بود با یه مرد غریب هم کلام میشدم. اصلا انگار مرد جوان که بعدها فهمیدم اسمش منصوره بلد بود چطور حرف بکشه از زیر زبونم. نزدیک آبجی که شدم نامردی نکرد و نیشگون سفتی از پهلوم گرفت و از لای دندونای کلید شدش غرید: مارمولک 7 خط، خجالت نمیکشی؟ تو شرم و حیا نداری؟ ایستادی کنار مرد نامحرم به بگو بخند. آقا جون بفهمه میدونی چی میشه؟ وسط حیات عمارت چالت میکنه. بغض کرده سرمو پایین انداختم. حق با آسیه بود. بعد اون همه توصیه رضا و سفارشای ننه و حساسیتای آقا جون احمقانه بود ایستادن کنار یه جوون حرف زدن باهاش. اونم کجا؟ درست اول ده که معمولاً مسیر رفت آمد ماشینا بود. آبجی کل مسیر برگشت تا خونه رو سرزنشم کرد، طوری که اشکمو در آورد. نرسیده به عمارت بازوشو گرفتم و با گریه گفتم: نری به ننه یا رضا بگی یا غلط کردم آبجی. به خدا پسر اونقدر زبون باز بود نفهمیدم کی اومد کنارم و کی اون حرفا رو زد. آبجی با نفرت دستش رو کشید و گفت: به مامان نگم، غلط کردی. اول از همه به اون میگم تا بدون تحتقاریش چه غلطی کرده، تا اینقدر هی درس خوندن تو رو تو سر ما نزنه. اینو گفت و جلوتر ازم به سمت خونه رفت. پاتون کردم و بهش رسیدم و گفتم: منم میگم داشتی ته مکانیکی عباسو ماچ میکردی. با چشمایی گرد شده به سمتم برگشت. عین چی دروغ میگی؟ فکر کردی مامان حرف تو باور میکنه؟ نگاه تندی بهش انداختم. حرف منو شاید باور نکنه، اما قطعاً کبودی کنار لبتو میبینه. آسیه وحشت زده جلو دوید و رفت سمت عمارت. با دلهره دنبالش رفتم. واقعاً گوشه ی لبش کبود شده بود و منم حد زده بودم که کار عباس باشه. آبجی از ترس این که مامان متوجه شه زیاد جلوی چشم مامان آفتابی نمیشد. سرشو گرم کمک کردم به خدمه خونه کرده بود. منم خیالم راحت شد که آسیه از ترس رسوایی خودش دیگه حرفی نمیزنه. اما دروغ چرا؟ کل روز و شب فکرم درگیر منصور بود. از اینکه یه مرد جوون خوش قیافه بهم توجه کرده بود حسابی خوشحال بودم و تو پوست خودم نمی گنجیدم. دلم میخواست یه بار دیگه ببینمش و باهاش هم کلام بشم. واسه همین کل روز حواسم پی آبجی بود که ببینم کی باز هوس میکنه بره دیدن نامزدش. جمعه گذشت و خب من که جرئت نداشتم چادر چاقشور کنم و برم دیدن منصور. آبجی هم که با هم قهر کرده بود و اصلا نگام نمیکرد. آقا جونم برگشته بود و دیگه اونم جرئت نمیکرد بره دیدن نامزدش. اون روز تازه داشتم از مدرسه برمیگشتم که کسی از پشت سر صدام کرد: فرشته خانوم. متعجب عقب برگشتم.
با دیدن منصور که داشت به سرعت به سمتم می اومد، حس کردم یهو گونه‌هام گل انداخت. کیفمو به خودم فشردم و نگاهی به اطراف انداختم. عمارت آقا جون از باقی خونه‌ها فاصله داشت و اون موقع ظهر معمولاً مسیر خلوت بود. منصور با چند قدم بلند به هم نزدیک شد. کاسه پر از شکلات همراه 2 شاخه گل رو به سمتم گرفت. لب گزیدم و کاسه رو ازش گرفتم. دست شما درد نکنه. با هیجان گفت اون گلا، اونا از طرف خودمه. گل برای گل. دستمو مشت کردم تا هیجانم رو نشون ندم. ولی خدا میدونست که داشتم از خوشی بال در می آوردم. خواستم برم سمت خونه که همراهم اومد. جمعه از صبح منتظرت بودم. چشمم به در خوش شد و نیومدی. با اینکه میترسیدم کسی ما رو با هم ببینه، اما دلم نیامد جوابشو ندم. واسه همین خجالت زده گفتم نمیتونم که. اگه آقا جونم بفهمه خیلی بد میشه. همین الانم اگر کسی منو با شما ببینه واسم شر میشه. رو گفت ولی من ازت خوشم اومده. نگاه نکن الان یه شاگرد مکانیک سادم. چشم به هم بزنی تو همین روستا یه مکانیکی میزنم 2 برابر مغازه عباس آقا. از گوشه یه چشم نگاش کردم. قدش زیاد بلند نبود. لااقل در برابر منی که دختر قد بلندی به حساب می اومدم زیاد بلند نبود. شاید یه سر و گردن ازم بلندتر بود. اما خب خیلی خوش قیافه بود. نرسیده به در عمارت با ترس گفتم ببخشید اما بهتره شما برید. کسی ببینه واسم دردسر میشه. 2 قدم به عقب رفت اما چشم ازم نگرفت. نگاهی به اطراف انداخت و وقتی دید کسی نیست با صدای آرومی گفت این جمعه منتظرتم. میتونی یه بهونه جور کنی و از خونه بیای بیرون. اینو گفت و دوون ازم دور شد. سری شکلات‌ها و 2 شاخه گل توی کیفم گذاشتم و کاسه خالی رو بردم تو مطبخ. حس می‌کردم عالم و آدم میدونن چه غلطی کردم. از گلابتون خانم که نشسته بود وسط سالن و داشت بافتنی میبافت گرفته تا همه اشرت که داشت از خانومی دختراش میگفت. افتخارش این بود که 3 دخترش رو تو 12 سالگی شوهر داده و حالا من با 14 سال سن و فریده با 16 سال سن از نظرش ترشیده به حساب می اومدیم. گلابتون خانم میله بافتنی رو کنار گذاشت و رو کرد به مامان که داشت روبالشیا رو گلدوزی میکرد. میگم سمیه، من یه خواستگار خوب واسه فریده سراغ دارم. دخترها دیگه سنی ازشون گذشته. نمیشه که تا ابد خونه آقاشون بمونن. فریده که شوهر کنه بخت فرشته هم باز میشه. با زبون درازی گفتم اما من میخوام درس بخونم. عمه اشرت رو ترش کرد. درس بخونی که چی بشه؟ این همه درس خوندن کجای دنیا رو گرفتن؟ تهش که باید شوهر کنی و بچه بیاری و کهنشو بشوری. حالا دیپلم داشته باشی بهتر میتونی بچه‌تو بشوری. گلابتون خانم چشم و ابرویی واسه عمه اشرت اومد. رضا تنها پسر نعیمه. آقا بزرگ چند باری تو حرفاش گفته دلش نمیخواد رضا زن از غریبه بگیره. باید از نوه‌های آقا بزرگ یکی رو انتخاب کنه. دخترای اشرت که همه شوهر کردن. مونده دختر کوچیکه مهری 11 سالشه. قد خودش هم سواد داره. معصومه رو عقد رضا کنید. مهری هم میاد خواستگاری فریده واسه پسر بزرگش. مامان معذب گفت چی بگم والا گلابتون خانم. رضا که ماشاءالله واسه خودش مردی شده. عاقله. همیشه زحمت ما رو دوشش بوده. با این سن و سال من که نمیتونم مجبورش کنم معصوم رو عقد کنه. عمه ارشد با تندی گفت چرا مجبورش کنی؟ مگه معصوم چی کم داره؟ خانومو با کمالاته. از هر انگشتش 100 تا هنر میریزه. آفتاب مهتاب ندیده است. مهری واسه تربیتش سنگ تموم گذاشته. 1000 ماشاءالله از خوشگلی هم که چیزی کم نداره. خیال نکنی خواستگار نداره ها. به خدا قسم نصف پسرای اینده پاشنه در خونه آبجیمو از جا کندن که بشن داماد آقا جونم. کم اعتبار نداریم تو اینده. دخترای ما از 10 سالگی خواستگار داشتن. حالا اگر ما خودمونو کوچیک کردیم و اسم معصوم رو وسط آوردیم فقط یه دلیل داشته. نمیخوایم ثروت آقا جونم که نصف بیشترش به رضا میرسه از این خانواده خارج بشه. مامان زبونشو کوتاه کرده بود و چیزی نمیگفت. انقدر عمه ارشد از خوبیای معصوم و لایق بودن برادرش مرتضی گفته بود که مامان کاملا ساکت شده بود و هر چی میگفتن میگفت چشم. من با رضا و نعیم حرف میزنم ببینم چی میگن. عمه ارشد که انگار مأموریت خودشو انجام داده بود از جا بلند شد و رفت خونش. همین که عمه رفت اما من بی فکر گفتم معصوم اصلا لیاقت داداشمو نداره. یه پاش لنگ میزنه. عمه ارشد چی با خودش فکر کرده واقعا؟ اگه معصوم انقدر که تعریف میکنه خوبه چرا واسه پسر خودش عقدش نکرده؟ مامان چشماش گرد شده بود و با وحشت نگاه میکرد. 1000 بار گفته بود حواستون باشه عیب معصومو به روش نیارید. دختر بیچاره مادرزادی یه پاش کوتاه‌تره. گناه که نکرده. گلابتون خانم نگاه بدی به هم انداخت. سمیه منو ببین.
از بین دخترات اونی که میمونه رو دستت همین زبون درازه. اگرم شوهر کنه امروز ببرنش، فردا پسش میارن. یالا برو تو اتاق دختر. لعور چیدم و دویدم بالا. حق رو به خودم میدادم. من داداش رضامو خیلی دوست داشتم. قد جونم و اصلا نمیتونستم قبول کنم با دختری عین معصوم ازدواج کنه. تازه معصوم از منم سنش کمتر بود. شب که شد وقتی آقام تازه از پایین اومده بود بالا و داشت لباس عوض میکرد، مامان حرفا کشون به حرفای عمه. رضا هم تازه از سر کار برگشته بود. صدق سر آقا جون داشت روی یکی از مغازه‌های آقا جون کار میکرد. اما همیشه این فکر تو سرش بود که یکم دست و بالش رو جمع کنه و برگرده شهر واسه کار. میگفت اونجا پیشرفت کردن راحت تره. حرفای مامان که تموم شد، آقام بی خیال گفت: خیلی هم خوبه. کی بهتر از دختر خواهرم؟ خیالم راحته، آفتاب مهتاب ندیده است. از رگ و ریشه خودمه. رضا اما دلخور گفت: آقا جون، نظر منو نمیپرسید؟ معصوم بچه است. مگه من میخوام خاله بازی کنم؟ آقام اما خونسر جواب داد: دخترای ده از 9 سالگی اقرس میشن. بعدم قرار نیست همین فردا دستشو بگیره ببره هجله. تا خواستگاری کنیم و نامزد کنن و عقد کنن و عروسی خودش 2-3 سال طول میکشه. رضا اما با اعتراض گفت: من اصلا زن نمیخوام آقا. هنوز دست و بالم رو جمع نکردم. دستم تو جیب آقا جونه. آقام به تندی گفت: همون آقا جونم صلاح دونسته ازدواج کنی. عقد تو سرت هست رضا. نمیبینی اینا هیچ اعتمادی به من ندارن؟ آقا جون زمین و مغازه دست داماد میده ولی دست من نمیده. باید بهشون نزدیک بشی. حتی شده به حرفش گوش بدی و معصوم و عقد کنی، بلکه صدقه سرش 4 تیکه زمین به نامت بزنه. من نمیخوام تو این ده بمونم. تا الانم اگر موندم واسه خاطر دست خالیم بوده. 2 تا زمین که به نامم بشه برمیگردیم شهر و از زیر یوغ آقا میایم بیرون. مامان یهو هرسی گفت: برگردی شهر که چی؟ حلوا خیرات میکنن. برگردی که بری پی اون کوفته زهرمار یا پی زن مردم. حرف از دهنش در نرفته بود که آقام تو دهنی محکمی نثارش کرد. جیغ خفه‌ای کشیدم و سر خودم به سمت مامان کشیدم. رضا از جا بلند شد و قد علم کرد جلوی آقا و خیلی زود بحث بینشون بالا گرفت. رضا نمیتونست بشینه و نگاه کنه که آقام بعد از اون همه گندی که بالا آورده دست روی مادرمون بلند کنه و آقا هم واسش سنگین بود که به سرش جلوش قد علم کنه. با بساطت و گریه مامان رضا یه سیلی از آقا خورد و رفت تو اتاقش. مامان اما اونقدر قصه داره همون سیلی بود که حتی سرشو بالا نگرفت نگاهی به آقام بندازه. ریز ریز گریه میکرد و آهسته آهسته خودشو سرزنش میکرد که بعد موقع حرف ازدواجو پیش کشیده. آقام با اخمایی در هم گفت: حواست به این ولد چموش باشه سمیه. کاری نکن چشه بندم رو همه چیزو دهنمو وا کنم و خودت خوب میدونی اگه دهنم وا کنم چی میشه. تا امروزم اگر چیزی نگفتم خودت میدونی دلیلشو. با تعجب نگاهی به آقام انداختم. هیچ نمیفهمیدم از چی حرف میزنه. حتی آبجیامم تعجب کرده بودن از حرفش. مامان مشتی به دهنش کوبید و با گریه گفت: چشم آقا نعیم، هر چی شما بگی. من باهاش حرف میزنم. خودم راضیش میکنم. تو رو خدا زبون به دهن بگیر. بی آبروترمون نکن. آسیه با تعجب گفت: آقا از چی حرف میزنید؟ آقام تندی جوابش داد: یالا گمشید بری تو اتاقتون. فضولیش به شما نیومده. اون روز بعد از نهار مامان رفت سراغ رضا. خوب میدونستم داداش رضا رو حرف مامان حرف نمیزنه. اینقدر دوستش داشت که به خاطرش از همه چیزش حاضر بود بگذره. اما هیچ کدوم از ما، حتی آبجی و آسیه که همیشه طرف آقام بود، دوست نداشتیم که داداش رضا با معصوم عقد کنه. چند روزی از اون ماجرا گذشته بود و روز جمعه نزدیک بود. دل تو دلم نبود که یه بهونه جور کنم برای بیرون رفتن از خونه. هزار جور نقشه کشیده بودم اما هیچ کدومش عاقلانه نبود. از طرفی خیلی دلم میخواست برم دیدنش. احساس بزرگی میکردم از اینکه یکی بهم توجه کرده. مخصوصاً که اون یه نفر یه پسر شهری بود. تو رویا و خیال تصور میکردم که زن منصور میشم و برمیگردم شهر و همونجا یه خونه نقلی میگیریم و با هم زندگی میکنیم. جمعه که شد یه دفعه فکری به سرم زد. با خودم گفتم میتونم به بهونه درس خوندن با یکی از همکلاسیام از عمارت بزنم بیرون. مامان که کسی رو نمیشناخت. بقیه هم زیاد پیگیر درس و مدرسه من نبودن. داداش رضا هم صدق سر بحثی که با آقام کرده بود چند روزی بود زود از عمارت میزد بیرون و آخر شب که همه خواب بودن برمیگشت که زیاد با آقام دمخور نشه. صبح زود قبل از بیدار شدن خواهرام رفتم پایین. میدونستم آسیه بفهمه نمیذاره مامان اجازه بده. مخصوصاً که به هم شک داشت و چند باری تهدیدم کرده بود که اگه یه بار دیگه ببینمت که با این پسر حرف میزنی میرم همه چی رو میذارم کف دست آقا. عمارت آقا جون خدمه داشت.
اما مامان انگار عادت داشت به کار کردن. مدام تو دست و بال خدمه میچرخید و کارای خونه رو میکرد. چند باری هم گلابتون خانم بهش تذکر داده بود که به عنوان عروس خونه نباید هم پای خدمه کار کنه. اما خب کسی حریف مامان نمیشد. میگفت اگه بیکار بشینم انگار مریضم. هر زده رو بهش گفتم مامان، من میتونم برم خونه یه دوستم واسه درس خوندن؟ شنبه امتحان ریاضی داریم. من اون مدتی که مدرسه نبودم خیلی از ریاضی عقب افتادم. اگه نرم ممکنه این درسو مردود بشم. مامان لب و لوچه آویزون کرد و گفت خب برو از خواهرات کمک بگیر. چرا بری خونه ی رفیقت؟ با حرص گفتم آبجیام، اونا که فقط 5-6 کلاس سواد دارن. من کلاس 8م مامان. چیا ازشون بپرسم؟ به داداش رضا قول دادم امسال شاگرد اول بشم. اصلا همش هم تقصیر شماست. من نزدیک به 10 روز مدرسه نرفتم. از همه چی عقب افتادم. مامان که معلوم بود حسابی کلافه شده گفت خیلی خوب. اینقدر در گوش من غر نزن. خونه کی میری؟ خونه‌شون کجاست؟ چند تا خواهر برادرن؟ اول صبحی مزاحم مردم میشی که چی؟ مکسی کردم و گفتم میرم خونه مریم اینا. 4 تا خواهرن. اصلا برادر ندارن. خونه‌شون درست کنار اون برکه است که نزدیک خونه خاله است. مامان سری تکون داد. خیلی خوب. برو ولی زود برگرد. نری به حرافیا. بشین درس تو بخون، زودم برگرد. محکم گونه‌شو ماچ کردم و با شوق کیفمو برداشتم و دویدم از عمارت بیرون. حتی یه لحظه هم به عاقبت کاری که داشتم میکردم فکر نمی‌کردم. دوون تا اول ده رفتم. نزدیک مکانیکی که شدم نگاهی به اطراف انداختم. اوضاع این که روز تعطیل بود کسی اون اطراف نبود. قلبم تون میزد و با وجود سرمایه هوا کل تنم عرق کرده بود. کمی ایستادم و نفسی تازه کردم. آینه گردی از تو کیفم در آوردم و نگاهی به صورتم انداختم. چهره بدی نداشتم. صورت گرد با گونه‌های گل انداخته. بینی کوچیک و لبای قنچه‌ای. به قول آسیه من خرشانس بودم. از آقا قد بلند و پوست سفیدم و به ارث برده بودم. از مامان صورت گرد و چشم و ابروی قشنگم و ماتی که آسیه رو که رفته بودم. خیلی کم روی لب پایینم مالیدم و لبامو به هم زدم. و وقتی از خوب بودن همه چی مطمئن شدم با قدمای آهسته به سمت مکانیکی رفتم. منصور شاگرد عباس آقا با لباسای چرب و چیلی و سیاه سرش گرم تعمیر یه ماشین بود. نفس عمیقی کشیدم و آهسته سلام کردم. با شنیدن صدام سرشو بالا گرفت و با دیدنم لبخندی به پهنای صورت زد. سلام. فکر نمی کردم بیای. صدامو آهسته تر کردم و گفتم اگه مزاحمم برم. دست باچه شد. وای نه. باور کن از دیشب به فکرت بودم. اینو گفت و دوید و کرکری در رو پایین کشید و لامپ مغازه رو روشن کرد. یکم هول کردم. انگار تازه فهمیده بودم چه غلطی کردم. توی مکانیکی درست اول ده که هر چند ماشین زیاد از اونجا رد میشد، اما تا چند متر این ور اونورتر هیچ مغازه‌ای نبود. کنار یه مرد جوون غریبه ایستاده بودم. کیفمو به خودم چسبوندم و با صدای لرزونی گفتم من به مامانم گفتم زود برمیگردم. متعجب نگام کرد. میترسی ازم؟ باور کن من نمیخوام بلایی سرت بیارم. بیا بشین اینجا. با قدمای لرزون جلو رفتم. رو چارپایه کثیفی که به سمتم کشونده بود نشستم و تو خودم جمع شدم. تازه داشتم خودم رو سرزنش میکردم که اصلا چرا اومدم. حالا این جوان در مورد من چی فکر میکنه؟ حتما با خودش میگه این از این دخترای سبکسر و بی حیاست که با 2 تا لبخند خامم شد و پا گذاشت تو این مکانیکی دورسته. دستمو مشت کردم و با صدای لرزونی گفتم شما اولین مرد غریبه‌ای هستید که من باهاش حرف میزنم. خندید و خودشم روی چارپایه نشست و از روی گاز پیکنیکی کنارش یه استکان چای تیره ریخت و گرفت سمتم. تو هم اولین دختری هستی که من باهاش هم کلام شدم. دست دراز کردم و استکانو ازش گرفتم. از برخورد دستم به نوک انگشتش اما انگار برق منو گرفت. منصور کمی خودشو به سمتم کشون. تو دختر خیلی قشنگی هستی. تعجب میکنم تا حالا توجه پسری بهت جلب نشده. روز اولی که دیدمت خیال کردم نامزدی نشونی چیزی داری. یعنی با خودم گفتم محال دختر به این قشنگی رو کسی تور نکرده باشه. نیشم تا بناگوش باز شد. تا اون روز هیچ وقت پیش نیومده بود کسی از قشنگی صورتم تعریف کنه. فقط گاهی آسیه با حرص میگفت از بین ما 3 نفر بخت به تو رو کرده که اینطور سفید و چش درشت شدی. منصور فاصله‌شو با هم کم کرد. خیره شد تو چشمامو با صدای آرومی گفت هیچ وقت خیال نمی‌کردم تو این ده دلم واسه یه دختر بلرزه. یه دختر به زیبایی فرشته‌ها. انگار از تو قصه ها کشیدنت بیرون دختر. عین اسمت میمونی. سر شدم از شرم.
لبمو گاز گرفتم تا نیشم زیاد باز نشه. کمی از چایی که ریخته بود خوردم. از جا بلند شد و چند تا شکلات از جعبه روی میز در آورد و به سمتم گرفت. تلخ نخور چایی تو. دست دراز کردم تا شکلات ها رو بگیرم که یهو دستمو گرفت. حس کردم تو کوره آتیشم. وحشت زده نگاش کردم. انگار که گناه کبیره کرده باشم. خواستم دستمو بکشم که سفت‌تر دستمو گرفت. نترس، کاریت ندارم. به خدا کارم دست خودم نیست. اصلا از روزی که دیدمت انگار دنیام عوض شده. همش با خودم میگم مگه میشه تو یه نگاه و چند کلام عاشق بشم. همیشه فکر میکردم این چیزا واسه آرتیستاس و تو فیلما. عرق سردی روی تنم نشست. تو روستا بیشتر همکلاسیای مدرسه‌ام متأهل بودن و من گاهی گوش میکردم به حرفای یواشکیشون، به ابراز علاقه شوهراشون و حتی به روابط خصوصی که ازش حرف میزدن. اصلا انگار همون حرفای اونا بود که باعث شده بود هوایی بشم و دست و دلم بلرزه واسه اولین کسی که بهم ابراز علاقه کرده. تازه فهمیده بودم چرا تو شهر اجازه نمیدن دخترها بعد از عقد بیان مدرسه عادی. واقعا که حق داشتن. منصور با محبت گفت من ازت خوشم اومده فرشته. خیلی. اصلا نقش چشمات از خاطرم نمیره. میخوام خیالم راحت بشه که تو هم دوستم داری. خیالم که راحت بشه بیشتر کار میکنم، کمتر خرج میکنم، بیشتر پسنداز میکنم. فرشته، سرتو بگیر بالا، به من نگاه کن. داشتم از خجالت آب میشدم. زیر چشمی نگاش کردم که ادامه داد. خیال نکنی من از این پسرام که تا چشمم به یه دختر افتاده دست و دلم میلرزه ها. نه والا، تو اولین دختری هستی که من عاشقش شدم. میخوام بیشتر کار کنم تا پسنداز کنم و بیام خواستگاریت. فقط میترسم. میدونم تو این ده دخترها زود شوهر میکنن. میترسم تا خودم رو جمع و جور کنم، تو رو شوهر بدن و تو رو از دست بدم. قلبم تون تون میزد. اونقدر تون که احساس میکردم صداش گوش فلک رو کر کرده. البته نه فقط از سر هیجان بلکه از سر ترس. با صدای لرزونی گفتم اما ما هنوز زیاد همدیگر رو نمیشناسیم. دستمو که رها کرد انگار راه نفسم باز شد. حس میکردم هزار جفت چشم از گوشه و کنار دارن نگام میکنن. همش تصور میکردم زمانی رو که دستم رو بشه، مثلا عباس سر برسه و مچ ما رو بگیره و به آسیه بگه. اون وقت چه رسوایی که به بار نمی اومد. دوباره نشستم روی چهارپایه. از درون میلرزیدم. منصور شکلاتی باز کرد و داد دستم. چرا میترسی؟ از من نترس فرشته. به جان خودم قسم خیلی دوستت دارم. باور کردم. اونقدر صادقانه و قشنگ حرف زده بود که باور کردم که با یه نگاه هم صحبتی کوتاه عاشقم شده. خودمو بالاتر از باقی دخترها میدیدم. میدونستم تو اون ده رسم به ازدواج سنتی. اونطور که تو اون مدت از زبون عمه ها شنیده بودم تمام دخترای فامیل همه سنتی ازدواج کرده بودن. حتی تو شهرم چندان عشق و عاشقی رسم نبود. چه رسد به روستا که دیگه اصلا این موضوع معنایی نداشت. منصور زیر گوشم از عشق میگفت. از مادرش که 10 دختر تحصیل کرده رو بهش نشون داده بود، اما منصور هیچ کدومو پسند نکرده بود. و حالا با دیدن من دست و دلش لرزیده بود. اصلا این مرد اونقدر زبون شیرین بود و جوری با کلمات بازی میکرد که من یادم رفت مامان قول دادم زود برگردم. به خودم که اومدم ساعت از 11 گذشته بود و میدونستم اون ساعت از روز معمولا جلوی مکانیکی رفت و آمد ماشین زیاده. حتی روز تعطیل. هول زده از جا بلند شدم. وای دیرم شد. منصور با محبت گفت نترس. هنوز 12 نشده. فوقش به مادرت میگی درس خوندنتون طول کشیده. نگران گفتم من تا حالا به مامانم دروغ نگفتم. اگه بفهمه وای خیلی واسم بد میشه. تازه اگه بدون من اصلا هم کلاسی به اسم مریم ندارم. منصور خندید و بی خیال گفت دروغ مصلحتی که اشکالی نداره. تهش همه اینا خاطره میشه. قراره ما با هم بریم زیر یه سقف. قراره بشم سایه سرت. و به هم نزدیک شد. اون قدری که حرم نفسای گرمش به صورتم میخورد. 4 صباح دیگه که ازدواج کردیم اینا رو خودمون واسهشون تعریف میکنیم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم من برم دیگه. میشه نگاه کنی ببینی کسی این اطراف نیست. نمیخوام کسی منو ببینه. اگه کسی منو ببینه بیچاره میشم. بی توجه به حرفم گفت عید نزدیکه. ممکنه مدت طولانی نتونم ببینمت. میشه یعنی اجازه میدی دستتو بگیرم؟ صدایی تو سرم گفت اجازه نده فرشته. نذار اونقدر راحت پا به حریمت بذاره. حرفای مامان اومد تو ذهنم که میگفت دختر باید سنگین و رنگین باشه. حتی مچ دستشو نباید غریبه ببینه. اما برخلاف اون چه تو ذهنم بود بی اختیار دستم جلو رفت.
منصورم سری دستمو گرفت و تا بخوام به خودم بیام پشت دستمو بوسید. هر زده سری دستمو عقب کشیدم که منصور با صدای آرومی گفت قد جونم میخوامت. هر وقت تو بگی میام خواستگاری. هر جمعه منتظرتم. چشم برام نذاری یا؟ زبونم انگار خوش شده بود. منصور که حالمو دید سری کرکره رو بالا کشید و سرکی به اطراف کشید. بیا فرشته. بیا سری برو تا کسی نیست. نفهمیدم چطور کیفمو بغل گرفتم و با یه خداحافظی آروم دویدم از مکانیکی بیرون. از شدت هیجان و ترس یخ کرده بودم. دعا می‌کردم وقتی رفتم عمارت کسی متوجه غیبت چند ساعتم نشده باشه. تا رسیدم به اونجا یه نفس دویدم. وارد حیاط که شدم چشمم به مامان افتاد. داشت از روی بند لباسا رو جمع می‌کرد. خودمو برای توبیخ و سرزنش آماده کرده بودم. مامان اما با خوشحالی نگام کرد و گفت خوبی مادر؟ با دوست درس خوندی؟ به سختی آب دهنمو قورت دادم. آره مامان. لباسای خوش شده رو توی سبد انداخت و به سمتم اومد. انگار بخت و اقبال شما هم تو این ده بوده مادر. واسط خواستگار اومده. یاد حرف منصور افتادم. میخواست خیلی زود خودشو جمع و جور کنه و بیاد خواستگاری. لب کسیدم و بیجون گفتم خواستگار؟ واسه من؟ کی؟ مامان با شوق و ذوق وصل نشدنی گفت خیلی دلم میخواست از بین شما 3 دختر یکیتون زن قوم خودم بشید. آسیه که نشد. فریده هم انگارم بعدش نمیاد عروسش بشه. واسه تو هم اکرم اومده خواستگاری. واسه ادریس ماشاءالله بچه خواهرم زبر و زرنگه. با وجود نداری پدرش واسه خودش زمین خریده. تا بخواید عروسی کنید اون زمین رو ساخته و میتونی بری خونه خودت. آخ که شما اگه ازدواج کنید و خوشبخت بشید خیال منم راحت میشه. انگار همه خوشی اون چند ساعت هم صحبتی با منصور از دماغم بیرون اومد و با ناراحتی گفتم یه جوری حرف میزنی مامان انگار جواب بله رو دادم و سفره عقد رو انداختید. همین اول بگم من زن اون پسره نمیشم. میخوام درس بخونم. تو رو خدا دست از سر من بردارید. مامان با این حرفم یهو هرسی شد. همون مدرسه رفتی که خودسر شدی. وگرنه دختر کی میتونست اینجوری تو روی مادرش در بیاد. الحق که گلابتون خانم راست میگه. تو رو امروز ببرم فردا برت میگردونن. موندم من به چیه تو دل خوش کردم که به خواهرم قول تو رو دادم. تا عروسش بشی روابط ما 2 خواهرم از بین میره. شونه‌ای بالا انداختم و خوشحال گفتم خب خدا رو شکر که خودت اینا رو میدونی. پس خودت هم جواب منفی رو بهشون بده. و خواستم از پله ها بالا برم که مامان با اعتراض گفت چی و جواب منفی بهشون بدم. من به خواهرم گفتم جواب ما مثبته. گفتم به امید خدا هر وقت فریده نامزد کرد اونا رسمی پا پیش بذارن. آقاتم راضیه. بعد اینم هر کی هر جا اسمی از تو برد من میگم دخترم نشون کرده است. چشم هم فشردم و با عصبانیت برگشتم سمتش. من زن ادریس نمیشم مامان. حالا شما واسه خودت ببرو بدوز. از فکر اینکه زن اون پسره بشم اشک کل صورتمو خیس کرده بود. من نه از خاله خوشم میومد نه از پسرش. اصلا بعد از دیدن منصور و ابراز علاقش هیچ مردی دیگه به چشمم نمیومد. مامان اما دست بردار نبود. وقت و بی وقت خوبیه خواهرزاده‌شو به هم گوشزد میکرد. میگفت فامیله. گوشت همو بخورن استخونه همو دور نمیندازن. تو هم که سر به هوایی و زبون دراز. همون بهتر عروس خالت بشی که فردا روز اسم سر زبونا نیفته. ولی من تو فکر و خیال منصور بودم. اونقدر که کل روز حتی این درس خوندن به اون فکر میکردم. دلم میخواست زودتر جمعه برسه تا بتونم برم ببینمش و بشینم روی همون 4 پایه کثیف یه استکان چای جوشیده بگیرم دستم و گوش بدم به تعریف کردناش، به ابراز عشق کردناش. با خودم گفتم این جمعه که دیدمش بهش میگم خواستگار دارم. شاید اینجوری زودتر خودشو جمع و جور کنه و جلو بیاد. سر کلاس ادبیات نشسته بودم و داشتم کتابمو ورق میزدم که یکی از دخترها که تازه شوهر کرده بود با سرخوشی خودشو روی نیمکت انداخت. یکی دیگه از بچه‌ها سرکی کشید و گفت رودابه رو ببین. از وقتی شوهر کرده چقدر خوشگل شده. آب زیر پوستش افتاده. رودابه سرخ شد و خندید و خم شد و پشپشوار شروع کرد حرف زدن در گوشی با فاطمه. منم که نزدیکشون بودم صداشون رو میشنیدم و از خجالت داشتم آب میشدم. و دقیقاً همین حرفا بود که باعث میشد من بیشتر به منصور فکر کنم و به اینکه بشم زن اون. اون روز وقتی برگشتم خونه رضا زودتر از همیشه مغازه رو بسته بود. با اخمایی در هم روی پله ها نشسته بود و داشت گل کفشش رو تمیز میکرد. سری به سمتش رفتم. تا سرشو بالا آورد و منو دید سری سلام کردم و کنارش نشستم. چی شده داداش؟ خیره نگام کرد. برای چند لحظه ای سکوت کرد و بعد نفس عمیقی کشید. طوری نیست. همون بحث همیشگی. معصوم بالاست.
مامان پیغام فرستاد که بیا کار واجب دارم. وقتی اومدم دیدم کار واجبش رسوندن معصوم به خونه‌شونه. له‌ورچیدم و با حرص گفتم میخوای باهاش ازدواج کنی؟ خندید و ضربه‌ای به بینیم زد. فضولیش به تو نیومده. هنوز دهنت بو شیر میده. دست به کمر قریب به گردنم دادم. معصوم از من کوچیک‌تره ها. تازه اصلاً دهنم بو شیر نمیده. همین جمعه‌ای واسم خواستگار اومده. رنگ رضا به آنی پرید و بهت زده گفت واسه تو؟ کی؟ کی اومدن که من نفهمیدم؟ عصبانی شده بود. با تعجب گفتم فکر کردم خبر داری داداش. این همه روزه مامان چپ میره راست میره تعریف خوبیای ادریس و خاله رو میکنه. رضا کلافه چنگی به موهاش زد. کجا بودم من که خبر داشته باشم؟ واسه چی مامان به من نگفته؟ جوابم دادید. تازه یه طرفدار پیدا کرده بودم. میدونستم رضا که بگه نه مامانم دست میکشه از اصرار بی خودش. واسه همین بهش نزدیک شدم و با بغض گفتم از نظر مامان که تموم شده است داداش. میگه دوست دارم یکی از دخترامو بدم قوم خودم. ولی من گفتم زنش نمیشم. من میخوام درسمو بخونم داداش. رضا کلافه از سر جاش بلند شد. خیلی خوب. من با مامان حرف میزنم. پا شدم بازوشو گرفتم و محکم گونه‌شو بوسیدم. دستی به گونه‌اش کشید و نیم نگاهی بهم انداخت. برو بالا. خودم با مامان حرف میزنم. غمت نباشه. چشمی گفتم و با خیال راحت از جا بلند شدم. اما همین که خواستم برم بالا مامانو دیدم. اخماش حسابی در هم بود و بدجور به من نگاه میکرد. لب گزیدم و خواستم از کنارش رد بشم که سفت بازومو گرفت و جوری که به گوش رضا نرسه گفت این چه وضعیه؟ دختر باید سنگین باشه. کدوم دختری رو دیدی از سر کوله برادرش اینجور بالا بره؟ وقت شوهر کردنته دست از این کارات بر نداشتی؟ میخوای عمه‌هات ببینن باز به من بیچاره غر بزنن که بلد نبودم دختر تربیت کنم؟ که دخترام شرم و حیا ندارن؟ لعورچیدم و گفتم خب داداشمه. مگه غریب است؟ مامان حالم داد سمت سالن و گفت اینجا روستاست. با شهر فرق داره. برو اینقدرم زبون درازی نکن. حواست باشه معصوم داخله. نبینم چیزی بگی که ناراحت بشه ها. رو ترش کردم و وارد شدم. معصوم کنار گلابتون خانم نشسته بود و داشت باهاش صحبت میکرد. منو که دید با شوق سلامی بهم کرد و از جا بلند شد. راستش هیچ ازش خوشم نمیومد. احساس میکردم میخواد با زرنگی و زبون بازی خودشو تو دل داداشم جا کنه. سنی هم نداشت دختر بیچاره. انگار به زور عمه بود که حرفای قلمبه سلمبه میزد و تلاش میکرد خودشو بزرگتر از سنش نشون بده. سلامی کردم و قبل از اینکه معصوم بهم برسه گفتم معصوم جان من امتحان دارم میرم بالا درس بخونم و رفتم بالا. از پنجره سالن بالا نگاهی به حیاط انداختم. مامان کنار رضا نشسته بود و مشخص بود داره باهاش حرف میزنه. رضا هم فقط سر تکون میداد. آخرش هم مامان تونست رضا رو قانع کنه که بره داخل. میدونستم همونقدر که مامان رو حرف رضا حرف نمیزنه رضا هم دلش نمیاد به مامان نبگه. صدای حرف زدن و خنده از پایین میومد. کتابمو باز کردم و ذهنم پر کشید به سمت منصور. دلم واسش تنگ شده بود. روزی 1000 بار دیدار قبلمون رو مرور میکردم و از یادآوریش غرق لذت میشدم. مامان تو پوست خودش نمیگنجید. تونسته بود رضا رو راضی کنه 2-3 باری معصومو ببینه و باهاش هم کلام بشه. بلکه به دلش بشینه و راضی بشه به عقد. عمه گفته بود اول شما معصومو عقد کنید بعد ما میایم خواستگاری فریده. مامانم که ته آرزوها شوهر دادن 3 تا دخترش بود و داشت به آرزوش میرسید. میگفت فریده که عقد کنه رابطه شما هم رسمی میشه. اینا رو که میگفت دلم میخواست جیغ بکشم. دلمو خوش کرده بودم به قول نصف نیمه داداش رضا که گفته بود نمیذارم عروس خاله بشی. جمعه که شد انگار جون تازه‌ای گرفتم. شب قبلش بی توجه به غرغرای مامان رفته بودم حمام و حسابی خودمو سابیده بودم. دور از چشم مامان با قیچی چند تار موی تیره پشت لبم رو هم چیده بودم و از ترس اینکه آسیه بفهمه و مچمو بگیره حتی واسه شام از اتاق بیرون نیومده بودم و خودمو به خواب زده بودم. صبح زود از اتاقم بیرون زدم. مامان هنوز خواب بود. انگار که از اتاق بیرون نیومده بود. سریع از پله‌ها پایین رفتم و رو به یکی از خدمه خونه گفتم بی زحمت مامانم که بیدار شد بهش بگو من رفتم خونه مریم ریاضی بخونم. سیما خانم که سرش تو کار خودش بود چشمی گفت و لقمه صبونه‌ای به دستم داد و راهیم کرد. انگار دروغ گفتن و پنهانکاری بار اولش فقط سخت بود. دیگه نه نگران فهمیدن مامان بودم نه حتی ترس از دیده شدنم داشتم. فقط شوق دیدار منصور رو داشتم. عشق کور و کرم کرده بود. تا خود مکانیکی با قدمای بلند رفتم. بی خیال از اینکه اگه یکی ببینه و به گوش مامان برسه چی میشه. وقتی رسیدم منصور دم در بود و داشت اطرافو میپایید. تا منو دید اشاره کرد دنبالش برم و خودش سری رفت داخل.
نگاهی به اطراف انداختم و بی‌معطلی وارد شدم. منصور کرکره رو کشید پایین و خیره شد بهم. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم و سلام کردم که یهو توی چشم هم زدم. با 2 قدم بلند خودشو به هم رسوند و محکم بغلم کرد. هینی کشیدم و خواستم خودمو عقب بکشم که زیر گوشم گفت نکن، نرو. دلم واسط خیلی تنگ شده بود. به خدا که دارم از دوریت میمیرم. احساسات متناقض زیادی داشتم. یاد حرفای سر کلاس افتادم. یاد پچ‌پچای دخترایی که خیلی زود پا به دنیای زنونگی گذاشته بودن. منصور آروم آروم داشت کمرمو نوازش میکرد و من تو دوراهی موندن و عقب کشیدن مونده بودم. منکر این نمیشم که خوشم اومده بود. اما عذاب وجدان از لمس شدن توسط یه مرد نامحرم منو رها نمیکرد. شاید بغل کردنش فقط چند ثانیه طول کشید که بعد منو از خودش دور کرد و پشیمون گفت ببخشید، من خیلی دلم واسه تنگ شده بود. داشتم لحظه شماری میکردم برای دیدنت. اصلا کل این 1 هفته رو داشتم بهت فکر میکردم و هیچ دست و دلم به کار نمیرفت. طوری که عباس آقا هم بهم شک کرده بود. میگفت انگار مریض احوالی. اینو گفت و دستمو گرفت و نشوندم رو چارپایه و خودش هم نشست روبروم. اونقدر خجالت زده بودم که دیگه حتی روم نمیشد سرمو بالا بگیرم و نگاش کنم. البته که باید میگفتم هنوز گرمای دست و آغوششو داشتم حس میکردم. منصور بدون اینکه دستمو رها کنه گفت آخ که وقتایی که اینجور سرخ و سفید میشی انگار دنیا رو بهم میدن. همیشه دوست داشتم یه زن آفتاب مهتاب ندیده بگیرم. یکی که وقتی بهش میگم دوست دارم سرخ از شرم و حیا. دست زیر چونم گذاشت و سرمو بالا گرفت. طاقت ندارم فرشته. دوست دارم هر چه زودتر بیام خواستگاریت. هیجان زده شده بودم. جوری که لرز افتاده بود به جونم. و زمزمه کردم واسم خواستگار اومده. به آنی لبخندش تبدیل به اخم شد. از جا بلند شد و چند قدمی راه رفت. عصبانیتش هم واسم قشنگ بود. با خودم گفتم ببین چقدر دوستت داره فرشته. انقدر زیاد که از شنیدن همچین جمله‌ای اینطور عصبانی شده. سری گفتم پسر خالمه، دوستش ندارم. اصلا تا حالا دوبارم باهاش هم کلام نشدم. به مادرم هم گفتم زنش نمیشم. اما تا وقتی تو پا پیش نذاری خجالت زده سرمو پایین انداختم. با خودم گفتم الان با خودش میگه لابد این حرفا رو زده تا مجبورم کنه زودتر برم خواستگاریش. برگشت سر جاش. دوباره دستمو گرفت. این بار خیلی راحت تر از قبل به سمت لبش برد و بوسه‌ای به کف دستم زد. نه یکی نه 2 تا بوسه بارون کرد دستمو. تو مال منی فرشته. خورشید زندگی منی. از وقتی دیدمه دنیام رنگ و بوی دیگه‌ای گرفته. مگه میذارم دست کسی بهت بخوره؟ بیقرار گفتم یه تنه نمیتونم جلوی خانواده‌ام بایستم. پشت دستمو نوازش کرد. حس می‌کردم دستام داره میسوزه. یه دلم میگفت دستتو بکش، این مرد نامحرمه. یه دلم میگفت بالاخره که چی؟ بالاخره که میخوای زنش بشی. چه ایرادی داره گرفتن و بوسیدن دستت؟ بدون اینکه دستمو رها کنه گفت میام. خیلی زود میام. چارپایش رو کشید سمتم. دستمو رها کرد و 2 دستشو قاب کرد دور صورتم. نفس میزدم. انگار که هزاران کیلومتر دویده باشم. با انگشتش از صورتمو نوازش کرد و زمزمه کرد تو مال منی فرشته. میخوام ازت اجازه بگیرم که ببوسمت. حیرون نگاش کردم. اون که 100 بار بی اجازه دستمو بوسیده بود. دیگه اجازه گرفتنش چی بود؟ سکوتمو که دید سرشو جلو آورد و من تازه فهمیدم منظورش چیه. واسه همین سرم رو که بین دستاش قفل شده بود به سختی عقب کشیدم و اشکی بی اختیار روی گونم نشست. سراسیمه از جا بلند شدم و کیفمو برداشتم. سردرگم بودم. احساس می‌کردم اشتباه کردم. اصلا بودنم تو اون ساعت از روز کنار پسری که جز یه اسم و شغلش هیچی ازش نمیدونستم اشتباه محض بود. منصور سری از جا بلند شد و گفت چی شد فرشته؟ از دستم ناراحت شدی؟ من که ازت اجازه گرفتم. خودت با سکوتت رضایتت رو نشون دادی. بعدم جلو دوید و مانع رفتنم شد. بازومو گرفت و گفت من دوستت دارم. اینقدر زیاد که نمیدونم اصلا باید چطور علاقمو بهت نشون بدم. خام شدم. خیلی زودتر و راحت‌تر از چیزی که فکرشو میکردم. انگار نقطه ضعفم دستش اومده بود. چون هر بار که بغلم میکرد و میگفت دوستت دارم دست و پام شل میشد و تردید میکردم تو رفتنم. منصور که فهمید زیاده روی کرده لمس کردنش رو کمتر کرد و مشغول تعریف کردن از خاطراتش شد. از شیطنت‌های بچگی و دوران مدرسش. از کتک‌هایی که از دست مدیر و معلم و پدرش میخورد. جالب بود واسم که جز یه بار اصلا 2 حرفاش اسمی از مادرش نیورده بود.
یعنی تو هیچ کدوم از خاطراتش انگار مادرش نقشی نداشت. ساعت که نزدیک 11 شد قصد رفتن کردم که بیقرار کیفمو به دست گرفت و گفت آخرین جمعه قبل از سال تحویله. بعدش معلوم نیست تا کی نبینمت. لب گزیدم و با تردید گفتم من شاید بتونم به بهونه درس خوندن با دوستم بازم بیام. 7 روز اول عید مکانیکی تعطیله. منم یه سر میرم شهر پیش خانواده‌ام. اونو میگفتم و قدمی به جلو برداشتم. دلم میخواد اونقدر نگات کنم تا بتونم این دوری رو دووم بیارم. و دوباره دستمو گرفت و بیقرار گفت فقط یه بار اجازه میدی ببوسمت؟ نفسمو تو سینه حبس کردم و اون سرشو جلو آورد که یهو ضربه محکمی به در کرکره‌ای خورد و باعث شد وحشت زده هر دو از هم دور بشیم. قلبم داشت از حرکت میستاد. آهسته زمزمه کردم کیه؟ نکنه کسی منو دیده. دستش رو به نشونه سکوت بالا آورد. نترس، شاید مشتری باشه. و منو کشوند به سمت انتهای مغازه. وارد یه اتاقک کوچیک که قد یه نفر جای خواب داشت و باقیش وسایل کارشون بود شدم. منصور زمزمه وار گفت تا اسمتو صدا نزدم از اینجا بیرون نیا. فهمیدی؟ با گریه گفتم اگه کسی بفهمه من اینجام چی؟ کلافه گفت کسی نمیفهمه. نترس، من برم تا شک نکردن. درو بست و قفل کرد و خودش رفت. گوشمو به در چسبوندم. صدای آشنای عباس که به گوشم رسید احساس کردم روح از تنم جدا شد. این همه وقت چرا درو باز نمی‌کنی؟ منصور دستپاچه گفت خواب بودم اوستا، ببخشید. حس می‌کردم هر لحظه ممکنه قلبم از حرکت بایسته. پاهام دیگه تحمل وزنمو نداشت. بی اختیار روی زمین نشستم و دستمو دور تنم حلقه کردم. صدای حرف زدن عباس و منصور می اومد که داشتن سر تعمیر یه ماشین با هم حرف می زدن. انگار یکی از اهالی ده ماشینش لب جاده خاموش شده بود و عباس اومده بود یه سری وسایل ببره تا ماشین رو درست کنه. دعا می کردم منصور نره و منو اونجا تنها نذاره. چند دقیقه که گذشت صدای عباس بلند شد. چرا وایسادی منصور؟ جمع کن بریم دیگه. من خونه یه پدرزنه واسه نهار دعوتم. تا لب جاده میرسونمت، خودم باید برگردم. منصور که معلوم بود حسابی دست با چسب گفت خب شما برو اوستا، من جمع و جور میکنم خودم میرم. چی میگی واسه خودت؟ تا لب جاده چطور میری؟ زود جمع کن بیا، این طرف عجله داره. میخواد زنشو برسونه مریض خونه شهر. در کمال ناباوری طولی نکشید که صدای قدماشون به گوشم رسید و کمی بعد کرکره مغازه پایین کشیده شد و قفلش رو هم زدن و من تازه اونجا بود که فهمیدم تو اون مغازه لعنتی حبس شدم و معلوم نیست منصور کی بتونه به دادم برسه. از شدت اضطراب بلند گریه می‌کردم و دنبال راهی برای بیرون رفتن بودم. ساعت از 12 گذشته بود و خبری از منصور نبود. اونقدر گریه کرده بودم که جونی به تنم نمونده بود. تمام ترسم از این بود که وقتی دیر برگردم امارت چه بهونه‌ای برای مامان رضا بیارم. ساعت نزدیک 1 بود وقتی در کرکری مغازه بالا رفت. ترسیده به سمت در اتاقک رفتم. کمی بعد صدای نگران منصور به گوشم رسید. فرشته. تا صداشو شنیدم ضربه‌ای به در اتاقک زدم و با گریه گفتم این لعنتی رو باز کن. به محض اینکه در رو باز کرد بدون هیچ سلام علیکی گفتم چی با خودت فکر کردی که منو اینجا تنها گذاشتی و رفتی؟ این موقع ظهر من چطور برگردم؟ چی جواب خانواده‌مو بدم؟ بگم تا این ساعت کدوم گوری بودم؟ منصور اخم می‌کرد. خیلی خوب، چه خبرته؟ ازم که نرفتم. دیدی که می‌خواستم یه جوری دست به سرش کنم ولی حریفش نشدم. الانم طوری نشده. بگو مادر دوستم اصرار داشت نهار بخورم بعد بیام. فکرشو نکن. خونتون امروز شلوغه. عباس و خانواده‌اش واسه نهار دعوت بودن. انگار میخوان قرار و مدار عروسی رو بذارن. شاید اصلا کسی حواسش به تو نبوده. بدون اینکه جوابشو بدم کیفمو برداشتم و بیرون رفتم. از لحن عصبانی و صدایی که داشت بلند میشد ناراحت شده بودم. کل مسیر برگشت به امارت رو گریه کردم. 1000 جور نقشه چیدم و بهونه جور کردم تو ذهنم واسه مامان. وقتی رسیدم امارت مامان داشت توی حیاط به یکی از خدمه کمک میکرد. منو که دید لب کشید و با حرص گفت ذلیل نشی. معلوم هست کجایی. رضا رو فرستادم در خونه یکی از همکلاسیات تا آدرس خونه اون مریم وامونده‌ای که میگفتی رو بگیره. وحشت زده نگاش کردم. آخ که اگر میفهمید من اصلا دوستی به اسم مریم ندارم رسما بیچاره میشدم. دست باچه گفتم مریم کیه مامان؟ من اصلا همکلاسی به اسم مریم ندارم. من گفتم میرم خونه فاطمه. مامان واسه چی رضا رو فرستادی بره؟ میخوای آبروی من بره پیش دوستام؟ تازه ساعت 1 ظهره.
مامان با تعجب گفت مگه خودت سری قبل نگفتی اسم دوستت مرگمه؟ غرولند کنان و حق به جانب گفتم نه خیر، گفتم فاطمه. اصلا امروز اینجا چه خبره؟ این همه مهمون واسه چیه؟ دیشب که خبری نبود. مامان با هرس اومد و بازومو چنگ زد. معلوم نیست داری چه غلطی میکنی فرشته. خیال نکن حواسم بهت نیست. اینا هم اومدن واسه مشخص کردن تاریخ عروسی آبجیت. تو سرت معلوم نیست به کجا گرمه. وگرنه دیشب سر شام گفتم فردا مهمون داریم. همه اهل خونه هم میدونستن. لبای خوش شدم و با زبونم تر کردم و گفتم خب شاید حواسم نبوده. الان داداش رضا کجاست؟ واقعا رفته دنبال من؟ مامان چپ چپ نگام کرد. نه، رضا تازه اومده واسه نهار. یالا برو تا کسی نفهمیده لباستو عوض کن، برو تو مطبخ نهار بخور. خوشحال از اینکه شر این دردسر از سرم کم شده، دویدم بالا تا لباسمو عوض کنم. هزار جور نظر و نیاز کرده بودم که شر این دردسر از سرم کم بشه و حال خوشحال بودم که همه چیز به خوشی تموم شده بود. تنها دلخوریم بابت برخورد آخرم با منصور بود. همش ترس اینو داشتم که دیگه دوستم نداشته باشه. خودمو سرزنش می‌کردم که چرا تو دیدار آخر به خاطر یه تأخیر چند ساعته که واقعا هم دست خودش نبود همچین رفتاری کردم و اونو از خودم آزردم. تو اون عالم بچگی 10 نامه براش نوشتم و تو نامه‌ها ازش معذرت خواهی کردم و از غم فراق و دوری گفتم و بهش قول دادم تا هر زمان لازم باشه بهش وفادار بمونم و منتظرش باشم. قرار مدار عروسی آبجی رو گذاشته بودن برای 6 عید. آبجی سر از پا نمیشناخت و داشت لیست جهیزیه‌اش رو مینوشت تا آقا جون تهیه کنه. مامان میگفت زیاده خواه نباش دختر. آقا جونت که گناه نکرده. اما آبجی گوشش بدهکار نبود. رضا هنوز راضی به خواستگاری کردن از معصوم نشده بود که یه خواستگار واسه فریده اومد. اسمش اسماعیل بود. تقریباً هم سن و سال عباس بود و یه تراکتور داشت و روش کار میکرد. عمه مهری که فهمید فرید خواستگار داره به هول و ولو افتاد و خودش پا پیش گذاشت و 1-2 روز قبل از سال تحویل اومد تا هم فریده رو رسما خواستگاری کنه واسه پسرش، هم به گوش مامان بندازه که اگر ازمون دختر گرفتن انتظار دارن ما هم ازشون دختر بگیریم. عمه اومده بود طبقه بالا بود داشت با مامان حرف میزد که رضا از سر کار برگشت. به محض اینکه رضا اومد بالا عمه با شوق از جا بلند شد و جلو رفت. صورت رضا رو بوسید و با شوق گفت ماشاءالله، 1000 ماشاءالله بهت. کی بشه من دامادی تو شاخ شمشادم و ببینم عمه. رضا با لحن سردی گفت ممنون عمه جون، اما من قصد ازدواج ندارم. یعنی فعلا قصدشو ندارم. اینو 1000 بار به مامان و آقامم گفتم. منتها اونا سر حساب فامیلی چیزی بهتون نگفتن. اینو گفت و جلوی چشمای متعجب ما اومد و روی مبل نشست و گفت لطفاً بفرمایید عمه، بشینید. من خیلی وقت بود میخواستم باهاتون این حرفا رو بزنم، اما فرصت نمیشد. باورم نمیشد. اصلا باورم نمیشد رضا بخواد جلوی عمه و آقا جون در بیاد. مخصوصا که مامان بارها گفته بود آقا جونم راضیه به این وصلت و رضا خیلی احترام آقا جون رو نگه می‌داشت. عمه که با ناراحتی روی مبل نشست، رضا بی مقدمه رفت سر اصل مطلب. عمه جان، من اگر حرفی میزنم میخوام بدونید آقا جونم در جریان هست. یعنی با کسب اجازه ازش اینجا نشستم و دارم حرف میزنم. باید زودتر از اینا خدمتتون میگفتم که دختر دسته گلتون رو معطل من نگه نداریدم. من تکلیف زندگیم هنوز مشخص نشده. شاید بخوام برگردم شهر درسم و ادامه بدم. شاید بخوام کارم رو عوض کنم. در کل به تنها چیزی که تو این روزا فکر نمی کنم زن گرفتنه. وگرنه اگر میخواستم زن بگیرم کی بهتر از دختر آفتاب مهتاب ندیده عمه خودم. اینا رو هم امروز گفتم خودم بهتون بگم تا بعدن حرف و حدیثی پیش نیاد. عمه مهری حسابی ناراحت شد. مشخص بود به زور نشسته و در تلاشه تا جواب تندی به رضا نده. چون رضا اسم آقا جون آورده بود و مخالفت با رضا یعنی مخالفت با آقا جون. حرف رضا که تموم شد، عمه دلخور از جا بلند شد. کیفش رو برداشت و چادرش رو روی سرش انداخت و با قیس گفت واسه دختره دنبال شوهر باش سمیه. تو کل ده پیچیده که لابد دخترات عیب و ایرادی دارن که تا این سن مجرد موندن. خدا رو شکر معصوم من کرور خواستگار داره. لنگ پسر بی سواد و بیکار تو نیست. اینو گفت و به تندی از کنار رضا رد شد و پایین رفت. مامان دست باچه خواست دنبالش بره که رضا مانع شد. شنیدی چی گفتم مامان؟ من اگر حرفی زدم آقا جونم در جریانش بوده. خودم باهاش صحبت کردم. همه چیو بهش توضیح دادم. هر چیزی که 1000 بار به شما گفته بودم و قبول نمی‌کردید. من همش 21 سالمه مامان. کلی وقت دارم واسه زن گرفتن. مامان با دلهره گفت مطمئنی آقا جونه در جریانه؟ یه وقت مهری نره به شکایت.
اگر ما رو از اینجا بیرون کنن چی؟ رضا اخماش تو هم رفت. شما عروس آقا جونی مامان. این دخترها هم نوه هاشن. دلیلی نداره به خاطر همچین چیزی شما رو بیرون کنه. بعدم گفتم که هول نکن. من خودم باهاش صحبت کردم. ابروی بالا انداختم و گفتم اصلا معصوم لیاقت داداش رضای منو نداشت. همون بهتر که به هم خورد. مامان سرزنشم کرد. اما رضا با محبت نگام کرد و چشمکی به هم زد. به هر حال با جواب صریح رضا نامزدی فریده هم به هم خورده بود. هرچند همه چیز بین خودمون بود، اما مامان میترسید عمه مهری همه جا بشینه و بعد فریده رو بگه و همون یکی دوتا خواستگاری که داشت رو هم از دست بده. واسه همین بود که هولکی با یه مشورت کوتاه با آقا جون جواب مثبت دادم به خانواده اسماعیل و درست که شب قبل از عروسی آسیه مراسم بله برون اون برگزار شد. منم همش ترس اینو داشتم که بعد از فریده نوبت من باشه. دیگه دلیلی هم برای مخالفت نداشتم. مامانم از زور حرف عمه مهری و ترس ترشیده شدن منم که شده بود زودی شوهرم میداد و من ابدا اینو نمیخواستم. تو مراسم بله برون آبجی فریده خاله و خانواده‌اش هم دعوت بودن. دم در مطبخ وایساده بودم و داشتم نگاه میکردم به شربت ریختن سیما که صدای مردونه‌ای به گوشم رسید. مهربونای من، امشب بعد از مدت‌ها تو جمع قشنگمون یه جشن تولد داریم. 20 خرداد ماه تولد یکی از عزیزترین اعضای خانواده دوست داشتنی ماست. شهرزاد جون مهربونم که بیشتر از 1 ساله عضو ثابتی از این جمع صمیمی و پر از مهر و محبته. شهرزاد جون دوست داشتنی من، امشب میخواین کنار هم و در جمع خوشقلب ترین ها تولدت رو جشن بگیریم. رفیق ندیده مهربونم، دختر زیبای بهار، تولدت رو از طرف خودم و همه عزیزای دلم که اینجا حضور دارن هزار بار تبریک و شاد باش میگم. امیدوارم سال جدید زندگیت زیباترین سال عمرت باشه و تک تک روزا و لحظه هاش سرشار از شادی و عشق و سلامتی در کنار عزیزانت بگذره. امیدوارم همیشه گل لبخند روی لبهات شکوفه بزنه و دلت از خوشی و امید لبریز باشه. از صمیم قلبم آرزومند رسیدن به همه آرزوهای قشنگت هستم. مراقب خودت و قلب مهربونت باش. دوست داریم عزیزم.